بینندگان گرامی یو اس ایران تی وی، اجازه بدید که از تهران بزرگ با هوای گرم و آفتابی و از استودیوی بسیار خوب بازگشت میدیا به شما سلام کنم و روز بخیر بگم به هم میهنانم در اون سوی دریاها. من جلیل مرتضوی هستم. امروز جمعه 21 مرداد 1401 خورشیدی برابر است با 12 آگوست 2022 میلادی. امیدوارم در هر جای جهان بر وسیله‌ای که ما را می‌بینید و یا صدای ما را می‌شنوید حال همه شما عزیزان خوب باشه و با خیال راحت و در آرامش کامل این برنامه را دنبال می‌کنید. دوستان، ابتدا میخوام واقعا تشکر کنم از یکایک که شما عزیزان که مرتب با من در تماس بودید، نگران بودید که چی شد، برنامه های کمی دیر شد. والا من اینجا بودم و گرفتارم بودم، گرفتاری من به همین بیماری بود، صدام ناجور بود، حالا بر اثر این ویروس بوده، سرماخوردگی بوده، هرچی بوده. تا دو سه روز پیش یکی از دوستای خوب و عزیز ما در شیراز، آقای نجفی که از یاران خوب این برنامه هست، برای من یه مقدار از داروگیاهیایی که فقط توی شیرازه اینها رو با پست فوری هم فرستاده بود که من از ایشون واقعا سپاسگزارم. از وقتی که شروع کردم سه روزه این یعنی یه چیزای گیاهی یا نمیدونم چی توشه، ولی واقعا روش نوشته مثلا اینو باید صبح دوبار بخوری، اونو بس بخوری. آقا از وقتی که اینو خوردم هم بدنم آرامش داره، شبا خوب میخوابم، صدام الان بهتر شده و من از آقای نجفی هم خواهش کردم که با این آقای دکتر گیاهی هماهنگ کنه. میخوام یه مصاحبه هم باش انجام بدم، شاید یه مقدار از این چیزها رو هم بگیریم و با خودمون ببریم. اتفاقا میخوام یه مقدارم برای آقای هرگو ببرم چون اونم به این چیزها خیلی علاقه داره. اینی که واقعا این داروهای گیاهی در ایران معجزه میکنه. ما هم دکترهای خوب داریم که نیازی باشه و هم مراجعه میکنن و هم دکتر گیاهی هایی که واقعا طبیعی شما را حسابی حال میارن. اینی که من دلیل این که برنامه نداشتم به خاطر این بود که نمیخواستم این صدای گوشخراش من شما را اذیت کنه، ولی خوشبختانه فکر میکنم صدام برگشته تقریبا به حالت عادی. امروز در برنامه دوستان میخوام راجع به حمله‌ای که به خونه شخصی دونالد ترامپ در فلوریدا انجام شده از طرف FBI راجع به اون صحبت کنم. مقاله‌ای که جو لیبرمن و مارک والاس در وال استریت نوشته بر علیه ایران که به پرزیدنت رئیسی نباید ویزا داد، میخوام صحبت کنم. بعد در عام مهمترین موضوع دیگری که خیلی دلم میخواد بهش توجه بکنی، اونم سخنرانی یکی از قاضی های معروف در سوپریم کورت امریکا، سامیول اولیتو، در دانشگاه نوردردین. این خیلی مهمه، بهش دقت کنید. ولی قبل از اینکه به اینا بپردازم، اولا از کمک های شما برای ساخت این درمانگاه سپاسگزارم. کمک های شما همچنان داره میرسه. ما نزدیک به 5 میلیارد جمع کردیم. من اتفاقا میخوام به شما بگم دوستان، هر کمکی که شما میکنید مهمه، مقدارش پایین باشه، بالا باشه، در هر توان خودتون. اولا آقای مهندس خراسانی از دوستاش خواهش کرده که کمک بکنن. دیروز آقای خسرو زنجانی 20 میلیون دلار هم به معذرت خواهم 20 میلیون تومان واریز کردن که من از آقای زنجانی سپاسگزارم.
واقعا این آقای مهندس خراسانی به تمام دوستان در لندن رو انداخته. فقط تنها کسی که فکر کنم نگفته به کوین الیزابته، و اونم میدونی چرا؟ چون پسر کوین در این خیریه‌ای که داشته خودش گن به بالا زده، پولهای نقد از قطر و عربستان توی چمدون میارن به میدن و این گزارش نکرده بوده، چون میدونی که تمام خیریه باید گزارش کنن دیگه، چون پول نقد گرفته و سرصدای عجیبی در آورده که اولا چرا پول نقد، مگر این قاچاق چیه؟ دوم مگر این دریافت کرده چرا گزارش نکرده؟ حالا میفهمم چرا آقای مهندس خراسانی به کوین الیزابت رو نینداخته که بیاد برای درمانگاه ما. برحال ممنونم دوستان از کمک های شما، چون خود آقای مهندس خراسانی واقعا هم دوت میکنند همراه با دوستاش، خودیشون به شخصه 650 میلیون تومان تا الان پرداخت کرده. آقای حقگو هم 2 میلیارد به این درمانگاه کمک کرده. بقیه دوستان همینطور. این رقم های بالا که میگم خدمتتون، بدونید که واقعا دوستان تلاش میکنن، چون این درمانگاه یه مقدار ابعادش گسترده تر شده، چون زمین زیادی داشته و خواستن جایی ویژه برای پزشکای خوب عزیز که از راه های دور میخوان بیان. تا حال 2 تا پزشک اعلام کردن که به محض اینکه درمانگاه آماده بشه اینا برن اونجا مریض های مورد نیاز و رایگان جراحی بکنن. واقعا این کاری که شما عزیزان دارید انجام میدید، ما فقط اینجا گزارش میکنیم، هر ایران دوست وقتی اینا رو میشنوه باید باعث افتخار باشه. اتفاقا همه این ایران دوستا واقعا ایران دوستن و خانواده دوستن. یکی از این دوست با من صحبت کرد، علی رازی، در همین تهرانه، هم دوره های قدیم ما، یعنی ایشون هم 45-6 سال پیش به امریکا رفته. مادرش که اینجا احتیاج به مراقبت داره چند ماه کارشو ول کرده اومده داره از مادرش نگهداری میکنه. من اینجا واقعا به مادر گرامیشون اولا سلام میکنم، امیدوارم هر چه زودتر حالش خوب بشه، و به این علی رازی عزیز که قراره به این درمانگاه هم کمک بکنه میخوام بگم که واقعا این جوانهای ایرانی را، البته اونا هم سنسالای منن دیگه، ما هم جوانیم، که افتخار میکنیم که خارج زندگیش رو تمام دشگاه بری کرده به خاطر مادرش اومده و داره 24 ساعته از مادرش مراقبت میکنه. این فقط در ایران اتفاق میفته دوستان، جای دیگه من خبر ندارم. همه تو خارج دیدیم دیگه، میذارن تو خانه سالمندان، سالی یه بار اگر برن اونم به قول معروف مناسبتی چیزی. برحال این فرهنگ ایرانی دوستان خیلی خیلی ارزشمنده، خانواده مهمه. شما وقتی اینا رو میشنوید اتوماتیکوار میگید که واقعا یک فرهنگ پایدار دارید، یه ریشه هستش و این ریشه ها خیلی مهمه. خب دوستان، اولا یه گزارش خصوصی به شما بدم که این گزارش خصوصی در رابطه با کاری که من انجام دادم. میدونیم که خیلی جاها آدم میرفت کاری انجام بده، میخوام بدونن آقا شما تلفن دستی دارید؟ میگید بله. میگه به نام خودتونه؟ یعنی اون به نام خودتون نباشه مثلا چیزای اداری برای شما اسمس نمیاد، چون وقتی میزنه میگه این به نامت نیست، همه چی آنلاین الان مشخصه. خب من برای اینکه برم یه حساب بانک باز کنم به نام خودم یه همچون تلفنی داشتم، بعد میگرفتم. خلاصه رفتم شناسنامه و کارت ملی رو دادم، یه تلفن گرفتم که این به نام خود منه، جلیل مرتضوی. خب به اسم من، مال خودم. حالا چرا این کاری کردم؟ میخواستم برم یه حساب باز کنم، و حساب باز کردنم اینجا بالاخره اینو باید داشته باشی و الا فعالیت های بانکیت به هیچ جا اسمس نمیشه، به نامت نباشه نمیشه. رفتم یه بانک حساب باز کنم، نشستم اونجا و باز کارت ملی و شناسنامه. خلاصه شروع کرد چند تا سوال و فرم، تو همین هی سپیس
من حالا اونجا وقت گرفتم، یعنی شماره میگیری صدات میکنن، نشستم این کار من دیدم مثلا با این اون صحبت میکنه یا یکی میاد یه سوالی میگه، من همونجا نشستم گفتم ببین دوست عزیز کاغذهای منو بده. گفت چطور؟ گفتم شما که من اینجا نشستم نمیتونی کار من انجام بدی و من شماره گرفتم فلان کردم اینجا وقت من طلب میشه، شما داری با این اون صحبت میکنی، این بانک به درد من نمیخوره. گفت آخه این فلان. گفتم ببین بده من اصلا فراموش کن. من اومدم بعد دیدم که آقا تقصیر خود ماییم دیگه، اگر همونجا بلند شی بری هزار تا بانک هست. که من اصلا بدم اومد، گفتم بلش من نمیخوام این بانک، حالا نمیخوام اسم بانک رو ببرم چون هدفم کوبوندن بانک نیست، هدفم اینه که ما خودمون اگر واقعا یه عکس العمل نشون ندیم کار درست نمیشه. خلاصه رفتم بانک صادرات، باز شماره گرفتم رفتم اونجا، دیدم به اصلا فرق میکنه این بانک. همون دقیقه نشستم گفتم چی میخوام، گواره شناسنامه و کارت ملی همه رو دادم، بعدم میخوام یه حساب باز کنم. بلافاصله کل کار من نیم ساعت طول نکشید، همه این کار انجام داد، گفت لطفون بشین من برات یه کارت صادر میکنم. ما باید تصمیم بگیریم هر جا که فکر میکنیم کار درست نیست اولا گزارش بدیم و اصلا اون مؤسسه رو بایکوت کنیم. چرا؟ به خاطر اینکه خیلی این کار نمی کنن، شروع می کنن فحش دادن به دولت جمهوری اسلامی این اون. بابا این مقصر ماییم دیگه، اینا کار درست انجام نمیدن. خلاصه چطور بانک صادرات به این خوبی انجام داد که من بعد از این دیگه همه کارم با همین بانک خواهد بود، چون به نام مربوطه من پولی نداشتم بونس، فقط می‌خواستم حساب باز کنم، بلکه شما بفرستید این حساب رو پر کنید، بلا من که پولی ندارم مصرف. ولی دوستان خیلی مهمه، اونایی که هم میان از خارج اینجا پن حساب اینو باز کنن، این مهمه، بانکی رو باید انتخاب کنید اگه ببینید که با شما یک کمی بی احترام، چون در خارج ما عادت کردیم ما مشتری هستیم، یعنی ما حرف اول میزنیم، اینجا هم باید همین کارو بکنیم. برای این در دل شخصی بود، گفتم بد نیست شما هم بدونید. خب دوستان اولا قبل از اینکه بپردازم به خبرهای مهم، اینم مهمه البته چون برای من مهمه، فکر کنم برای هر ایران دوست باید مهم باشه. یه دختر خانم دونده ایرانی، خانم فصیحی، رفته بود برای مسابقه در خارج. بعد این خانم با پوشش اسلامی، بقیه خانم‌ها که اونجا می‌دویدن اونها همه لختی پختی، این خانم با پوشش اسلامی با روسری. در شبکه‌های ایران ستیز که من اینا را دنبال کردم، چون نمی‌دونستم و فرصتی هم نبود که اون گفته‌های اونها را ضبط کنم براتون، امکاناتم یه خورده کم اینجا، میگفتن که آره این خانم فصیحی با روسری و پوشش و فلان و تو این گرما نفر اول شد و مدال گرفت و صحبت از این بود که اگر این خانم این پوشش رو نداشت ببین چیکار میکرد تو اون گرما مثل بقیه، ببین چیکار میکرد اگه این پوشش رو نداشت. حالا من خندم گرفته بود، میخوام فقط اینو بگم به شما، این خانم که با این پوشش اسلامی اول شده مدال گرفته از همه جلو زده، آیا این نیازی داره که این پوشش عوض کنه؟ چون این که دیگه برنده شده، اولم شده، اونایی که لختی پختی بودن پشت سرش بودن. حالا من ایرادی نمیگیرم از لختی پختی بودن اون ناودن، هر کسی فرهنگ خودشو داره، ببینید چیزی خودشو داره اصلا. ولی این شبکه های ایران ستیز به جای اینکه افتخار بکنن، البته این فارسی حرف میزنن دیگه، که این خانم با همین امکاناتی که خودش باور داره، چون اون خانمو کسی مجبور نشده که بره اونجا، میتونست به بعضی از اونایی که میرن بیرون لخت میشن میتونست همین کارو بکنه. حالا این اول شده مدالم گرفته، میگفتم آقا غیر از اول شدن
چیزی دیگری هم بوده، ما بریم از این خانم بگیم که روسری تو بردار. این برای من واقعا خنده‌دار بود، ولی برای هر ایران دوست به نظر من افتخار باید باشه و همینه میخواستم به شما بگم. خب دوستان، خبر خیلی زیاده ولی میخوام که بپردازم به مهمترینشون. ببینید، در امریکا ما یه سوپریم کورت داریم که فارسیش اگر درست من ترجمه کرده باشم، دیوان عالی کشور امریکاست، سوپریم کورت. 9 تا قاضی بیشتر نداره. دلیلی که 9 تا قاضی داره چون وقتی رأی میدن هیچ وقت 50-50 نشه، یکیشون این برانور بشه که بتونن تصویب کنند اون جریانی که بهش مراجعه شده. و میدونید که سوپریم کورت وقتی پرونده میره جلوش، هر تصمیمی که بگیره دیگه فایناله، یعنی آخره، هیچ کسی نمیتونه بعد از اون اعتراض کنه، چون اونجا دیگه، چون همه راه ها رو رفتن اونجا که مسئله حل بشه. بنابراین اونجا دستور پایانه، هر تصمیمی که بگیرن دیگه صحبتی هیچ وقت کسی نمیتونه بگن، قانون اساسی امریکاست. حالا یکی از این قاضی ها قاضی سامیول اولیتو است. سامیول اولیتو محافظه کاره، رفته بوده در دانشگاه نورتردیم، دانشکده حقوق دانشگاه نورتردیم در ایندیانا سخنرانی کرده. سخنرانیش خیلی جالبه و من فکر میکنم که اینها یواش یواش دارن به طرف ایرانیزه شدن دارن میرن. الان خیلی ممکنه من بخندن، حالا من به تو میگم چرا. ببین قاضی اولیتو چی گفته؟ میگه که در ایالات متحده امریکا ما باید یه بازنگری بکنیم به قوانینمون، بازنگری بکنیم به تاریخمون، به فرهنگمون، به مذهبمون. کشور ما، اینو قاضی داره میگه ها، قاضی اولیتو، و این مقاله هستش که خانم کیمبلی که استاد حقوق دانشگاه مریلند این مقاله را در نشریه پولیتیکو نوشته، 10 آگوست 2022 این مقاله هستش. میگه این سخنرانی که اونجا ما باید در حفظ فرهنگ و مذهب مسیحیتمون باید کوشا باشیم، چون این کشور پایه و اساسش روی مذهب. اینو قاضی اولیتو داره میگه. میگه همین مذهب بود که انگلیس رو بیرون کرد و ما استقلال پیدا کردیم در امریکا، و همون مسیحیت بود که این کار انجام داده. ما باید در حفظ این مسیحیت، آرمانهاش و برنامه‌هاش باید کوشا باشیم. کشوری که مذهب توش نباشه، دوستان تکرار میکنم حرف قاضی اولیتوست، قاضی دیوان عالی کشور در دانشگاه نورتردیم، دانشگاه نورتردیم دانشگاه مذهبی هم هست، میگه که کشوری که مذهب توش نباشه، میدونید چی ازش بیرون میاد؟ اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی، چین کمونیستی. گفت ما باید در حفظ این مذهب و آرمانش کوشا باشیم، فقط نباید اکتفا کنیم به این که آزادی مذهب ازش دفاع کنیم، کافی نیست. میگه سخنرانی این قاضی
به مسائلی اشاره کرده که در کشور مذهبی هم جنس کرایی و ارتباط جنسی هم جنس گراها نباید انجام بشه. میگو چون اینها تازگی یا سخت جنین رو به این بردن، میگفتن این باید ایالت به ایالت تصمیم گیره. میگفت این سخنرانی قاضی یک انرژی به محافظه‌کاران مذهبی در امریکا داده که از حالا ایالت‌ها یکی پس از دیگری قوانینی تصویب می‌کنند که اولا سخت جنین ممنوعه، دوم ازدواج همجنسگراها ممنوع خواهد شد و به زودی شاید در خیلی از ایالت‌های مذهبی اتفاق بیفته. و میگفت اینها از همین قاضی انرژی گرفتن، چون خیلی ایراد میگیرن که این قاضی بر علیه سکولاریسم و اینجور چیزاست، ولی به هر حال حرفی که ایشون زده، مذهبیونی که حرف اینو دنبال میکنن و ایشون به جنبه تاریخی پرداخته، اونایی که ایراد میگیرن آقا در ایران مذهب فلان، بفرمید آقا ایالات متحده امریکا، بنده که اینجا نشستم و سیتیزن اون مملکتم هستم، عضو حزب دموکراتم هستم. گفتم که دموکرات ها یکی از کارهای عجیب و غریبی که انجام دادن و امریکا رو به نظر من به این گوه کشیدن همراه با گلوبالیزیشن ها، اینا اینی که میخوان که خانواده رو به هم بریزن، ازدواج همجنسگره ها فلان. حالا امریکایی ها بیدار شدن، توسط این قاضی سخنرانی انجام میشه، نشریه پولیتیکو اینو چاپ میکنه، نقد میکنه، ولی واقعیت اینه که ایشون گفته و انرژی عجیبی به مردم داده و این در میان مذهبی ها در آینده ما خواهیم دید. پس بنابراین ایران میتونه الگو باشه در ارتباط با این موضوع. حالا شما ممکنه به من بخندین، ولی حرفی که این قاضی زده آیا با حرف آیت الله خامنه ای تناقض داره؟ من که نمیبینم. من این مقاله رو دیدم، واقعا برای من جالب بود. خب دوستان، یه مقاله خنددار در روزنامه وال استریت جورنال چاپ شد سه شنبه 9 آگوست 2022. این مقاله به قلم جوزف لیبرمن و مارک والاس چاپ شده. حالا تاریخچه این دو نفرشون به شما بگم. جو لیبرمن میدونی که قبلا سناتور بود، اول سناتور دموکرات بود، رسید به جایی که دموکرات ها بهش رأی ندادن، با کمک دوستای صهیونیستش در کنریکت رفت سراغ به حساب حزب مستقل که وقتی در اون به زحمت هم قبول شد آخرین دورش، تصمیم گرفتش که ول کنه سنا را، چون میدونست که دیگه رأی نمیاره. همین جوزف لیبرمن، به قول دکتر محید، ایشون تا مغز استخونم صهیونیست به تمام معناست. حالا همراه با مارک والاس، ایشون قبلن سفیر امریکا در سازمان ملل بود. من یادم نیست کی بوده، ولی جلوش نوشته، چون وال استریت جورنال معمولا می نویسه این بابا قبلن چی کاره بود. دومین کس که توی این مقاله اسمش اومده، همطور خدمت می گفتم، مارک والاسه که از اون به عنوان سفیر سابق امریکا در سازمان ملل. نمیدونم ایشون کی بوده، من یادم نمیاد، ولی میدونم که دوست جونجونی محسن سازگار است. محسن سازگاره به این اطلاعات میده، باورتون میشه؟ خلاصه اینا اومدن دوتایی مقاله نوشتن. و جالبه، حالا قبل از اینکه به این مقاله بپردازم، حالا اینا کار اصلیشون الان چیه؟ هر دوی اینها در فاندیشن دیفنس آف دموکراسی، یعنی بنیاد دفاع از دموکراسی، یکی هم United Against Nuclear Iran، در هر دو سازمان اینها فعالند. جوزف لیبرمن که اصلا فکر کنم الان رئیس
بنیاد دفاع از دموکراسیه که مارک والاس هم اونجا، مارک والاس هم یکی از کارشناسان ارشده. یعنی میخوام بگم که همه این صهیونیستا در این 3-4 تا لانه های به قول معروف جاسوسی بر علیه ایران و توطئه بر علیه ایران، همه اینها ولون اونجا. خب حالا یه روز راجع به تاریخچه این لیبرمن به شما صحبت میکنم. اینا ایشون وقتی از طرف امریکایی ها رد شد، رأی نیاورد، حتی میگن که در اون دورانی که ایشون نامزد شده بود به عنوان معاون رئیس جمهور زمان الگور، خیلی هم گفتن دلیل اینکه الگور باخت به خاطر همین لیبرمن بود، چون مردم به این علاقه ندارن. خلاصه اینا اومدن در وال استریت جورنال به دولت آقای جو بایدن تحت این عنوان که به پرزیدنت رئیسی نباید ویزا داد برای اومدن به سازمان ملل. در این مقاله توضیح میده که ایران یک کشور تروریستیه و چون اینها در یعنی برنامه‌ای داشتن که جان بولتن رو بکشن، برنامه‌ای دارن که مایک پامپیو رو بکشن فلان اینا، بنابراین یک کشور تروریستی اینم از اون کشور اومده. و حتی چیزی که آخرین برنامه‌ای هم که می‌خواستن به یه ژورنالیست ایرانی امریکایی رو بکشن، مسیح علی نژاد توی مقاله داره میگه ها، بنابراین این مدرک کافیه که دولت آقای بایدن نباید به پرزیدنت رئیسی ویزای ورود به امریکا بده، که چون میگه ما اطلاع حاصل کردیم که دولت ایران تقاضای ویزا کرده برای آقای رئیسی برای سخنرانی در سازمان ملل. یمنن توی این مقاله یه مدرک دیگه هم آورده، میگه حتی ایران یه توطئه‌ای داشته بر علیه منافقین خلق که در آلبانی قرار بود کنفرانسی تشکیل بدن، اونها از ترسشون کنفرانس را کنسل کردن. با مدرک بزرگیه، نباید به پرزیدنت رئیسی ویزا داد. این در وال استریت جورنال چاپ شده. حالا من میخوام به این جوزف لیبرمن ابله با اون مارک والاس ابله بگم، اگر مدرکتون اینه که شما دفاع از منافقین دارین میکنید و تروریستی، آقا من بذار یه مدرک بزرگتر به شما بگم که اینو میتونید بیشتر استفاده کنید. همین منافقین و مجاهدین که شما الان از اونها دفاع میکنید، همین گروه در تاریخ خاورمیانه اولین گروه تروریستی بودن که 3 نفر از امریکایی هایی که اینجا خدمت میکردن در ایران موقع ترور کردن. آقای جوزف لیبرمن ابله، آقای مارک والاس ابله، شما با اینا رو بدونید. اگر نمیدونید من الان به شما رفرنس میدم. نیویورک تایمز رو بزنید، سال 1975 همونجا هیدلاین زده به نیویورک تایمز 1975 که 3 مأمور عالی رتبه امریکا در تهران توسط سازمان مجاهدین خلق ترور شد. آقای لیبرمن، شما اگر مدرک میخوای اینو باید چیز کنی. حالا چطور شما داری از اونها دفاع میکنی؟ چون اونها تو کمپ شما هستن، الان تمام کارهای شما رو انجام میدن، اونها برای شما یک جاسوسن یا هرچی. شما نشون میده که هم تاریخو داری وارونش کردی، هم مدرک تو داری وارونه. مدرک میخوای مدرک گنده تر از اون که امریکایی را چیز کرده، ترور کرده؟ حالا شما میگید که ایران در فکر ترور جان بولتون و مایک پامپیو این هستش به جای خودش، که حالا این به خواسته شما و عربستان سردار سلیمانی را ترور کردن، مهندس
المهندس مهدی المهندس رو ترور کردن، اون مهم نیست چون اونا کردن اشکالی نداره. شما حالا اونا رو ول کن، بچسب به مدرک نیویورک تایمز که شما باید خجالت بکشید. در اولا که پرزیدنت رئیسی برای امریکا که نمیاد، اون برای سخنرانی در سازمان ملل. خب دوستان، بعضی موقع واقعا هم تعجب میکنه، چون اول این کاری که جوزف لیبرمن و یارانش دارن میکنن چیزی تازه ای نیست. زمانی آقای احمدی نژادم یه کمپین هالیوودی را انداختن، تازه اون موقع جورج بوش پسرم رئیس جمهور بود، قبول نکرد، گفت آقا این برای سازمان ملل میاد، آبروریزی نکنید، بشینید سر جات. اون عضو سازمان ملل، سازمان ملل هم در نیویورک، پس بنابراین برای امریکا نمیاد. که حالا مطمئنم که به همین شکل برای پرزیدنت رئیسی هم ویزا صادر خواهد شد. البته این خبر جوزف لیبرمن اگر به آقای رئیسی بگن، ایشون میگن که الان رفته برای دیداری از استان کرمان. گفتم حالا بهش نگید چون تو مسافرته، ولی سید میشینه گریه میکنه که اینا چرا میخوان به من ویزا ندن. ببین اینا رو که آدم وقتی میخونه تعجب میکنه. البته تو روزنامه های دستراسی نوشته میشه دیگه، اینو شما هیچ وقتی همچین مقاله‌ای در روزنامه های لیبرال و دموکرات نمیبینید، چون اساس و پایه خرابه. میخندن دیگه، بابا مجاهدین خلق حساب بکنی، بیا مدرک شما به شما نشون بدیم. این مدرکش و اونا اولین آدمایی بودن که امریکایی رو ترور کردن در ایران. دوستان، کمتر روزنامه، نشریه، تلویزیون، رادیو در امریکا و اروپا وجود داره که در مورد حمله برق‌آسای FBI، پلیس فدرال امریکا، فدرال بیرو آف اینوستیگیشن، به منزل شخصی مالاریگو دونالد ترامپ، اینها 5 صبح میان تمام راه های ارتباط به منزلیشون رو قطع میکنن، بعد وارد منزل میشن، تمام مدارکی که دنبالش میگشتن جمع‌آوری میکنن، قاب صندوقشو میزنن. حالا اون میگه که زنن شکستن داخلشو، هرچی بردنش، چون دونالد ترامپ یه ایمیلی فرستاده که ببینید مردم با من چی میکنن، کشور ما به کجا رسیده، چه بدبختی داریم که FBI داره این کار داره میکنه. حالا جالبه که قانونن اگر دونالد ترامپ آدم درست حسابی بود، معمولا از طرف وزارت دادگستری یه سیپینایی میاد، بعد ایشون رو مجبور میکنن که بیاد یه توضیحاتی بده در زیر قسم، خب سوال جواب اینا. ولی چون میدونستن که این آدم حقه بازیه، یه همچون کار نمی کنه، آقای گارلند وزیر دادگستری به اندازه کافی مدارک داشته، این مدارک رو میبره پیش یک قاضی فدرال در فلوریدا، نشون میده و از او اجازه میگیره، چون اینا با حکم قاضی بوده دیگه، که ما به اندازه کافی چیز داریم، میخوایم که بریم اونجا. اونم که دستور رو صادر میکنه، بعد میاد. خلاصه چون اینها اطلاعاتی که دنبالش میگشتن در اون 15 جعبه که ایشون از کاخ سفید برده بود، و اینها جز مدارک کلاسفای بودن، یعنی چی؟ یخت وقت رئیس جمهور اینجا میاد بیرون، باید اونها تو آرشیب دولت بایگانی بشه، ولی ایشون برمیداره میاره. یادتون باشه دوستان، البته این کار قانونی بوده، حتی طرفدارانش اون قاضی را تهدید به مرگ کردن. الان چیز روزنامه نیویورک تایمز، واشنگتن پست، لس آنجلس تایم، اینا نوشته بودن که حتی اسم اون قاضی را از وبسایت دادگاه در آوردن. بعد اون موقع این مدارک جمع شده، دونالد ترامپ حسابی الان جفت کرده،
حتی دادگاه نیویورک هم که میخواسته ایشون مدتی بود نمیرفته هی جریمه میداده، مجبور شده بره نیویورک در مورد اون حقوق بازی های بیزنسش توضیحاتی بده، ولی هیچ توضیحی نمیده. میگه که من برابر مشاوره وکیلم فیف امندمنت میگیرم، یعنی حرف نمیزنم تا روز دادگاه. خلاصه الان دونالد ترامپ شب و روز نداره، مدارکی که ازش جمع کردن بردن چی چیزه. ولی من میدونم که دو تا چیز خیلی مهمه، من بارها هم در این مورد صحبت کردم. یکی این که اخوان میخوام بدونم که از ریاست جمهوری چقدر سوء استفاده کرده بس برای به دست آوردن پول. یادتونه گفتم دامادش 2 میلیارد از این محمد بن سلمان عربی گرفته بود، اون یک بخش هستش، وزیر خزانه داریش همینطور 1 میلیارد گرفته و دوربریای خودش. حتما ترامپ در این مورد مطمئنم که سهمی داره، ممتالا فعلا مستقیم نیست. و از طرف دیگه به همین خاطر ایشون میخواسته طرفداراش به کنگره حمله کنن و ایشون ریاست جمهوری را حفظ کنه، چون در اون ایشون حسابی استفاده میخواسته ببره. و چون اینا را تشویق کرده و همه اون مدارک ها جمعه، این مدارک ها جمع میشه و دونالد ترامپ فکر نمی کنم که به این زودی از زیر این ماجرا بیاد بیرون. مدارکی که جمع است، البته طرفداراش میگن به این خاطر این کار کردن چون میخواستن که ایشون نتونه در ریاست جمهوری آینده امریکا شرکت بکنه، ولی اینا ممکنه حرف سیاسی باشه. ولی وقتی شما میرید مدرک رو نشون میده به قاضی، اونجا دیگه سیاسی میاسی در کار نیست. وزیر دادگستری تصمیم علکی نمیگیر که فردا خودشم مشکل آفرین باشه. اینی که این مدارک بزرگیه، چون یه استاد دانشگاه در لس آنجلس تایم 10 آگوست 2022 ایشون یک روانپزشک دکتر ایلای، ایشون در دانشگاه وندویل یونیورسیتی تدریس میکنه و تاریخ روانشناسی هم تدریس میکنه. خودش روانپزشکه، پزشکه، ولی تاریخ روانشناسی. ایشون نوشته بود که ما باید تاریخچه دموگاگ ها را بیشتر به مردم بگیم. دموگاگ، به دونالد ترامپ همیشه میگن دموگاگ. میگه دموگاگ کسانی هست که میدونن حرفایی که میزنن واقعیت نداره، درست نیست، ولی سوء استفاده میکنن از اونهایی که ساده اند و باور میکنن، سر اونا کلا میذاره برای استفاده شخصی. میگفت در طول تاریخ این زیاد اتفاق افتاده. حتی یکی از پدران اولیه همیلتون در این مورد هشدار داده، میگه ما در انتخابات آزاد ما باید مواظب دموگاگ ها باشیم که سر مردم امریکا کلاه نذارن رأی بیارن فردا فکر میکنن خبراییه. میگه دونالد ترامپ هم یکی از اوناست و باید مردم بدونن حرفایی که ایشون میگه واقعیت نداره و این هم مردم ساده باور کردن، در صورتی که الان که بیای ریخته اونجا این مدارک بعدا میاد بیرون، ببینن که این صرفاً برای استفاده شخصی بوده. خب دوستان، فکر میکنم چند روزی نبودم بنز کافی، سرتون رو درد آوردم، ولی اینا مهم بودن که شما بدونید. البته خبرهای دیگه هم هست، اینا میذارم در برنامه های آینده. و من ممنون و سپاسگزارم از یکایک که شما عزیزان که از این برنامه حمایت میکنید، کمک میکنید، و ممنونم از شما که در تأسیس و درست کردن این درمانگاه که به زودی بخش دیگرش رو به شما نشون خواهم داد که چقدر پیشرفت کردیم با توجه به کمک‌های شما. و ممنونم از این که جوای حال من بودید و منو میبخشید که نتونستم برنامه درست کنم، به این خاطر، به خاطر صدام بوده. حالا با کمک دوستان و یاران و اونایی که کمک کردن واقعا با این داروهای گیاهی، روز به روز دارم بهتر میشم.
و برنامه بیشتر خواهد شد. به هر حال سپاسگزارم از وقتتون، حوصله‌تون. با ما در تماس باشید. تا برنامه بعد همه شما را به خدای بزرگ می‌سپارم. خدایا رو نگه.